این چه رفتاریه؟ اصلا کاری با تو ندارم. فقط بار اول آخرمه میام پیشت. از آیسون دور شو. وگرنه چی کار میکنی؟ تو بچگی وقتی اشتباهی میکردم اینطوری میومدم جلوتون وای میستدم، ازتون عذرخواهی میکردم، شما هم بغلم میکردین و میبخشیدین. میتونی فراموش کنی؟ که تو باختی. هم عشقمونو هم منو. من نباختم آیسان. موقتی عقب افتادم ولی پا پس نکشیدم. تو این بازی رو باختی شروین. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. این چه رفتاریه؟ اصلا کاری با تو ندارم. فقط بار اول آخرمه میام پیشت. از آیسون دور شو. وگرنه چی کار میکنی؟ همون آبروریزی رو میکنی که قبلا انجام دادی؟ پس اونجا بودی ایول. خیلی خوب شد. پس با چشمای خودت دیدی، نیازی نیست وقتمو برات بذارم و توضیح بدم. چی کار داری؟ اومدم باهات حرف بزنم ولی انگار خیلی نمیتونی حرفای منو درک کنی. ببین، آیسان تو رو ول کرده و به من بله گفته. شاید خودتم خوب خبر داشته باشی. اون نمیتونه منو ول کنه. آها، خودش به من جواب مثبت داده. برای ازدواج با تو مجبورش کردن. هیچ اجباری نداره. انقدر زود وانمود نکن که میشناسیش. روابطی که سالها برقرار بوده تو یه لحظه نابود میشه. اعتقادی به روابط زود گذر ندارم. این توهم توئه که فکر میکنی بین من و آیسان همه چی تموم شده. خودش برام تعریف کرد که اون ولت کرده. این حرفا رو به یکی بگو که نشناسش. خودتون روز باورت میشه، روزی که با من عروسی کنه. انشالله حسرتش برات میمونه. ببین، آخرین باره که بهت هشدار میدم، از بین ما برو. تو بین ما اومدی و من دارم برای آخرین بار بهت هشدار میدم. دیگه تکرار نمی کنم. ایوا فرح، عجب خبر خوبی امروز بهم دادی خواهر، که آقا نصیر از تصمیمش کوتاه اومده. باور کن خواهر، این روزا همش دلم پیش شماها بود. باید کوتاه می اومد خواهر. اولا مگه این شوخیه؟ خودت هم خوب اینو میدونی که از بچگی تو گوش این بچه ها خونده بودیم که وقتی بزرگ شدن عروسای تو میشن. الان قبل از هر تصمیمی که بخوایم بگیریم باید حواسمون به اونا باشه که اونا چی میخوان. درست میگی. من روزی به آرزوهام میرسم که 2 خواهرزاده هم عروسان بشن و بیان تو خونم. همین. اون روز دیگه خوشحالی من هیچ حدی نداره. انشالله اونم خیلی زود درست میشه. ولی خواهر تو هم عجب خبر خوبی بهم دادی که اون دختره داره ازدواج میکنه. باور کن دلم فقط به همین موضوع خوشه. روزی که اون دختره عروسی کنه و بره، عشق و عاشقی شروینم از سرش بیفته انشالله. بعدم قبول میکنه با نیلو ازدواج بکنه. تمام. با همین فکره که ساکت موندم. آره خواهر، الان همون سکوت بهتره. فقط بذار عروسی تموم شه، بعد خودمون شروینو سر عقل میاریم. آره، منم همین فکر رو میکنم. وگرنه فرح، من که اینقدر عجله دارم که همین فردا میخوام بیام دم خونتون عروسامو ببرم. انشالله خدا از دهنت بشنوه خواهر. اون روزم خیلی زود میرسه. انشالله.
اینقدر از آیسان ناراحتین که یه بارم بهش نگاه نمی کنی؟ بابا تو بچگی وقتی اشتباهی می کردم اینطوری می اومدم جلوتون وای می استادم، ازتون عذرخواهی می کردم، شما هم بغلم می کردین و می بخشیدینم. ولی الان که اینطوری روتون رو ازم بر می گردونین، انگار یه اشتباه خیلی بزرگ کردم بابا. یه اشتباهی که هیچ بخششی نداره. بابا واقعا از قصد نبوده، فقط یه اشتباه پیش اومد، ناخواسته پیش اومد و من خودم فهمیدم. راستش وقتی اولین بار شروین رو دیدم بابا، دقیقاً عین شما بود، عین شما، با فکر، دوست داشتنی. میخواستم بهتون نشون بدمش بابا، با اینکه میدونستم شما از کلمی به اسم عشق خوشتون نمیاد. ولی خب چیکار کنم؟ تو دلم یه امید بود که وقتی اینو برای بابام تعریف کنم حرف دلمو میشنوه و از کجا معلوم به دخترش اجازه عاشق شدن رو هم بده. خواسته منو بپسنده ولی همه چی برعکس شد. اصلا فکرشم نمی‌کردم که همه چی برعکس بشه بابا. وقتی میدونم اشتباه کردم، من اینم خیلی خوب میدونم که یه دختر سالم حقی برای عاشق شدن نداره. عاشق کسی بشه، به کسی دل ببنده، اجازه‌شو نداره. لطفاً این ترس از دلتون بیرون کنین بابا. از دلتون این ترس رو بیرون کنین که من هیچ وقت باعث آبروریزی شما بشم. هیچ وقت نمیذارم سرفکنده بشین بابا. لطفاً منو ببخشین بابا. بهتون قول میدم که هرچی شما بگین من همون کارو بکنم. شما با هر کی بخواین من ازدواج میکنم و از این خونه میرم، ولی این رفتارا رو نکنین خواهشم. اینطوری روتون رو از من بر نگردونین. فقط یه بار بگین منو بخشیدین، بهم بگین اشکالی نداره، دیگه تکرار نشه. خواهش میکنم بابا منو ببخشید. من اشتباه خیلی بزرگی کردم، لطفا. فراموش میتونی فراموش کنی؟ بله. فراموشش میکنم. فراموشش میکنم بابا.
برات لافم نمیزنم. باید ثابت کنم تا ببینی. تو رو خیلی میخوامت. نمیذارم مال کس دیگه ای بشی. حالا میبینی. عشق بس عشق ہے کوئی بھی نہیں شرط وفا. برای چی مشکلاتمو بیشتر میکنی؟ چرا؟ ایک دیوانگی رگ رگ میں جنوں جلتا ہوا. دل بجھے گا کہ جلے کوئی ملے یا نہ ملے. فیصلہ آپ ہی کرتا ہے کہ ہے عشق خدا. سمجھو نہیں کہ افسانہ عشق ہے. جان کو یہی تو نظرانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. چقدر برنامه ریخته بودم برای ماه عسل. اینجا میریم اونجا میریم. چه فکر میکردیم و چی شد؟ خیلی خوب دیگه، من گفتم نه. کی میخوایم بریم؟ سال دیگه؟ سال دیگه برای چی؟ آیسان که ازدواج کرد بلافاصله میریم، قول میدم. قبل ازدواج نگفته بودی که تو همه چی میتونه پای خواهرت وسط باشه؟ آیسان پاش وسط نیست، ولی خودت میبینی تو خونه چه خبر شده. مامان بابا همشون ناراحتن. تو این اوضاع ول کنم برم ماه عسل؟ خب پس باشه، بشین و نگهبانی خواهرتو بده، ولی دیگه نگو میخوام ببرمت ماه عسل. اصلا جالب نیست. باشه عزیزم، فقط یه هفته. یک هفته طول میکشه. حامد، بحث چند روز یا چند هفته نیست. بحث اینه که خواهرتو داره همه ی آرزوهامو به باد میده. اولش که عروسی ما خراب کردن و نه ماه عسل ما خراب کرد. تو آروم باش، عصبانی نشو، درستش میکنم. از این به بعد بهتره حرفای دیگه ای بزنی، چون هرچی از خواهرت بگم مثل این که بدجور بهت برمیخوره. سلام علیکم. علیکم السلام. اگه شما نمیخواستی ازدواج کنی چرا به مامانم بله رو گفتی؟ من متوجه نشدم. مامانم گفت که شما خودتون گفتین که تاریخ عروسی رو زودتر بذاریم. خانوادت هم همینو میخواستن، مگه نه؟ آره، مگه چی شده؟ پس برای چی شروینو فرستادی پیشم؟ شروین اومده بود پیش شما؟ آره. هم دعوا کرد، هم تهدید کرد که از سر راهتون باید برم کنار. با اینکه من سر راه نیستم، اونه که بین ماست. عارف، من بعدم با شما صحبت میکنم. آیسان، خدا رو شکر که زنگ زدی. چقدر بهت زنگ زدم، چرا جوابمو ندادی؟ رفته بودی پیش عارف؟ پس همه خبرها بهت رسیده؟ پس حال منو نمیخوای بپرسی؟ جالب زنگ زدی از عارف بگی. داره حسودیم میشه. برای چی رفته بودی؟ باید بهش میفهموندم. چی باید بهش میفهموندی شروین؟ اینکه اون باید از سر راه من و تو بره کنار ها؟ باشه، یه لحظه تصور کن دیگه عارفی بین ما دوتا وجود نداره. چه کاری ازت برمیاد؟ مامان تو میاری؟ میگی بیاد خواستگاری من؟ بگو، میتونی مامان تو بیاری؟ چرا ساکتی؟ جواب بده. تو برای هرچی لب‌تر کنی من انجامش میدم، ولی نمیتونم مامانمو مجبور کنم. آیسون لطفاً درک کن، بفهم چی دارم بهت میگم. میتونم منتظر باشم که راه بیاد، میتونم فقط ازش خواهش کنم که چند بارم این کارو کردم. وقتی این همه تلاش کردی و
هیچ نتیجه‌ای نداشته. پس چرا قبول نمی کنی شروین؟ که تو باختی. هم عشقمونو هم منو. من نباختم آیسان. موقتی عقب افتادم ولی پا پس نکشیدم. تو این بازی رو باختی شروین. من به عارف بله رو گفتم. دارم باهاش عروسی میکنم. البته دیگه با رضایت خودم. برای تو هم بهتره که هرچه زودتر این قضیه رو فراموش کنی و زندگیتو بکنی. شروین لطفاً دیگه هم تهدیدش نکن. لطفاً دست از سرمون بردار. यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. این فکر و خیالو از سرت بیرون کن. هیچ وقت نمیذارم مال یکی دیگه بشی. बना दे जो दीवाना इश्क है. میخوای چی کار کنی؟ جلوی خانوادم سنگ رو یخم کنی؟ شروین تو دیگه اون شروینی نیستی که من یه روز عاشقش شده بودم. چون شروینی که میشناختم بیشتر از آبروی خودش به فکر آبروی من بود. آبروی تو هنوزم برام با ارزش ترینه. ولی یه مرد با غیرت نمیتونه ببینه آبروشو دارن میبرن. من تصمیم خودم رو گرفتم شروین. راه ما دوتا از هم جداست. پس اون عشق چی شد؟ به من که همش میگفتی خیلی دوستم داری، میخوای با هم ازدواج کنی. این فقط تصمیم من نبود، خودت هم میخواستی، همه حرفامونم زده بودی. یه مشکل کوچیک تو زندگیمون پیش اومده، بعد تو نظرت عوض شد. نظر من عوض نشده. نمیذارم نظر تو هم عوض شه. تو فقط مال منی آیسان. تو نمیتونی مجبورم کنی. فقط گفتم که بدونی. من تصمیممو عوض نمی کنم. باشه. پس تو دختر خوبه یه قصه باش. منم خودم به عشقم میرسم. با این حرفات فقط داری منو بیشتر نگران میکنی. هیچ فایده ای نداره. این تویی که فقط نگرانی. انگار نمیتونی نگرانی منو ببینی. آخه چطوری بهت بفهمونم؟ چرا نمیتونی درکم کنی؟ تو نگرانی ولی اصلا نمیتونی بفهمی که منم این وسط نگرانم. اگه از زندگیم بری بیرون چی سر من میاد؟ منو درکم کن. شروین من که از اول گفتم مامان تو بردار بیار خونمون. من که 1000 بار بهت گفته بودم قبل از هر کاری مامان تو بیار خونمون خواستگاری. ولی تو نیاوردیش. دیگه تقصیر من چیه؟ چرا به من تهمت میزنی؟ عجب. اگه انقدر خوشحالی و مطمئنی دیگه چرا از چشمات داره اشک میاد؟ قصه چی رو داری میخوری؟ چرا از صدات نمیفهمم خوشحالی؟ واسه اینه که تو هم از این تصمیم راضی نیستی آیسان. میخوای عشق تو فدا کنی. شاید فکر کردی منم فداکاری میکنم. بذار قشنگ بهت بفهمونم. من حاضر نیستم هیچی رو فدا کنم. برات لافم نمیزنم. باید ثابت کنم تا ببینی تو رو خیلی میخوامت. نمیذارم مال کس دیگه ای بشی. حالا میبینی. عشق بس عشق ہے کوئی بھی نہیں شرط وفا. برای چی مشکلاتمو بیشتر میکنی؟ چرا؟ ایک دیوانگی رگ رگ میں جنوں جلتا ہوا. دل بجھے گا کہ جلے کوئی ملے یا نہ ملے. فیصلہ آپ ہی کرتا ہے کہ ہے عشق خدا. سمجھو نہیں کہ افسانہ عشق ہے. جان کو یہی تو نظرانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے.
شروین نزدیکم نشو، از اینجا برو. شروین خون داره میاد. وقتی به دلم کار نداری واسه چی نگران خونه دستمی؟ نمیتونه اینطوری ازم باج بگیری. من کسی رو نمیخوام از اینجا برید بیرون. بیا با هم بریم بیمارستان. دارم میگم از اینجا برو بیرون. مامان بذار تو حال خودش باشه. ای بابا باید ببریمش پیش دکتر. عصبانیه، الان عصبانیه مامان، الان نه، سر فرصت. بیا بریم. بیا. بیا بریم. نظر من عوض نشده، نمیذارم نظر تو هم عوض شه. تو فقط مال منی آیسان، ولی نمیتونی بفهمی که منم این وسط نگرانم. اگه تو از زندگی بری بیرون چی سر من میاد؟ منو درکم کن. آیسان نمیخواد فردا بری دانشگاه. باید بریم برای عروسی خرید کنیم. باشه؟ بعدم راستی خیلی دیر وقته. خوب نیست تا الان بیدار بمونی. دیگه بخواب. هم دعوا کرد، هم تهدیدم کرد که حق ندارم با آیسان ازدواج کنم. ای خدا، از کجا از عروسی تو با آیسان خبردار شده آخه ها؟ این مسائل تا کی میشه مخفی کرد؟ برای این دارم میگم که الان فقط یه تاریخ تعیین کردیم، بعد اون داره اینطوری تهدید میکنه، معلوم نیست بعدن چی کار میکنی. از این خبرا نیست. اگه میخواست کاری کنه نمیومد اینطوری تهدیدم کنه و بترسونم. وقتی آیسان خودش واضح و شفاف گفته میخواد با من عروسی کنه، اون دیگه نمیتونه به جز بالا پایین پریدن کاری کنه. پسرم من که میگم یه بار دیگه باز فکر کن، نکنه بعد از ازدواج تو و آیسان رو اذیتتون کنه. همچین چیزی نمیشه. این تهدیدا و اذیتاش فقط و فقط تا موقع ازدواجه. همین که عروسی بگیریم خودش پا پس میکشه. این مدل عشقا رو خیلی خوب میشناسم. ولی بازم پسرم من خیلی میترسم. از چی میترسین؟ وقتی خانواده آیسان راضین، خود آیسان راضیه، ما نباید بترسیم. شروین باید بترسه. برای همین اومد تهدیدم کرد. تو دلش ترس از دست دادن آیسان افتاده. منم همینو میخواستم. از اون اعتماد به نفسی که باهاش در مورد آیسان حرف میزنه مامان اصلا خوشم نمیاد. وقتی هم که ازدواج کنیم کسی که تو این بازی میبازه اونه مامان. بعدش دیگه آروم میشم. نمیدونم این حرفا چیه که میزنی. حس میکنم باید همه چی رو برای آقا قباد و سبا تعریف بکنم، میفهمی؟ نه شما به هیچ کسی چی نمیگی مامان. نکنه یه وقت الان که آقا قباد قبول کرده یه دفعه بزنی زیر حرفش. همچین کاری نکنین. چرا نمیخوای بفهمی آخه تو؟ باید با یکی در مورد این رفتاره شروین حرف بزنیم دیگه پسر. من برای آیسان تعریف کردم. حتما خودش با شروین حرف زده. من که نمیفهمم تو برای چی انقدر بیخیال شدی. اگه دقیقاً روز عروسی شروین اومد و یا آبروریزی رو انداخت، ما چه جوابی باید بدیم ها؟ همچین چیزی نمیشه. همه برنامه‌امو ریختم مامان. مامان گفت بیام دستتو برات پانسمان کنم. لازم نکرده. مامان خیلی نگرانت شروین. از اینجا برو. آفرین بهت شروین. برای دختر غریبه چه؟ اون دختر غریبه نیست.
جون منه. خیلی هم دوستش دارم. باشه هر کی که هست نمیخوام این بحثو ادامش بدم. بذار کاری که مامان ازم خواسته رو انجام بدم بعدش میرم. لازم نکرده. ای بابا چرا مثل بچه ها حرف میزنی شروین؟ تو اصلا زخمتو دیدی؟ میدونی مامان چقدر قصه میخوره؟ دستتو بیار جلو. گفتم دستتو بیار جلو شروین. اگه نمیخوای به فکر خودت باشی خواهشاً به فکر ماها باش شروین. لطفاً دستتو بیار جلو. لطفاً. زخمت خیلی عمیقه. باید بریم بیمارستان. من هیچ جا باشه نمیریم بیمارستان. خودم انجامش میدم. دستتو بده. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.